امروز قرار است 0 تا 100 ساخت این دیوار کوب رو یاد بگیریم که با تکسچر سرامیک ساخته میشه و با رنگ اکریلیک هم نقاشی میشه. تا آخر ویدیو همراه هم باش. روزمون رو اول با یه قهوه شروع کنیم تا بعد بریم سراغ کار و اجرای قشنگ این دیوار کوب. امروز به تکسچر سرامیک رپین احتیاج داریم، یه دونه بشقاب سفالی احتیاج داریم که میتونه قطر 20 سانت باشه و این ابزارها رو برای بافتایی که میخوایم روی ماه ایجاد کنیم میتونین استفاده کنین. البته لزومی هم نداره، میتونین با چیزای دیگه هم جایگزینش کنین. این تکسچر سرامیک رپین هست که من استفاده میکنم برای کاری که میخواین برجسته باشه توی نقاشیتون. شما بهتره که از این تکسچرها استفاده کنین. میتونین از خمیر مجسمه هم استفاده کنین، همون خمیرهای مجسمه‌ای که همیشه خودم باهاش کار میکنم و تو ویدیوهای قبلی بهتون همیشه معرفی کردم. میتونین از اونها هم استفاده بکنین، اما بهتره که از همین تکسچرها بگیرین چون که راحت‌تر روی کار میخوابه، راحت‌تر میشینه روی کار، ترک نمیخوره و دردسرهای خمیر مجسمه رو نداره. اول از همه میتونین اتود کارتون رو بزنین. من تصمیم گرفتم هلال ماه به صورت نیم دایره کل دیوار کوب رو بگیره و روی اونم شازده کوچولو و روباه رو نقاشی کنیم. بعداً اینجا به وسیله کاردک لازمه که یه لایه غلیظ از تکسچر رو روی کار بپوشونین کاملا و هرچقدر غلظتش بهتر باشه و بیشتر باشه برجستگی کار شما بیشتره. دقت کنین که این در واقع این تکسچر سرامیک وقتی که خشک میشه یه مقداری سطحش کوچیک‌تر میشه و ارتفاعش و حجمش هم کمتر میشه. بنابراین الان باید حجم زیادتری بذارین که وقتی خشک میشه زیاد از حد سطحش صاف نباشه و اون برجستگی که میخواین رو داشته باشه. پس هر چقدر غلیظ‌تر الان رنگ بذارین، در واقع تکسچر رو بذارین روی کارتون، خروجی کارتون برجستگی بیشتری داره. یعنی اگر میخواین یه کار خیلی برجسته کار کنین باید حجم زیادی از این تکسچر رو روی کارتون بپوشونین. اینجا باید از یه اسفنج استفاده کنین و به صورت ضربه‌ای بافت تکسچرتون رو دوندون کنین و برجستگیشو بیشتر کنین. یعنی به وسیله اسفنج شما بافتش رو زمخت‌تر میکنین و این میتونه شباهتش به ماه رو بیشتر بکنه. حالا باید با هر ابزاری که دم دستتون هست حفره‌های داخلش رو ایجاد بکنین. میتونین از قلممو هم استفاده کنین.
اینجا میتونین با ابزارهای مختلف تا دلتون بخواد بافتای مختلفی رو کارتون ایجاد بکنین. بعد نصف روز تا 1 روز باید اجازه بدین تا خمیر خشک بشه و آماده بشه برای نقاشی. همونطور که میبینین بعد از 1 روز که خمیر خشک میشه، یعنی در واقع تکسچر خشک میشه، بافتش خیلی نرمتر میشه و برجستگی هم کمتر میشه. اگه دقت کنین حجمش الان خیلی کمتر شده، ولی بازم مشخصه و قشنگه برای نقاشی کردن. از زرد وستا شماره 8 استفاده میکنم برای رنگ کردن ماه و کلا از این زرد برای رنگ موهای خود شازده کوچولو هم قراره استفاده بکنم. برای لباسش از سبز شماره 37 استفاده خواهم کرد و برای قرمزها هم از قرمز کادمیوم استفاده میکنم. این قلموی شماره 6 پارس آرتیست هست که جزئیات رو قراره با این نقاشی بکنم. اول یه زمینه سبز با همون سبزی که ساختم برای لباسش در نظر میگیرم. به محض اینکه یه مقداری خوش شد شروع میکنم با یه مقداری زرد ترکیبش میکنم و یه سبز روشنتری میسازم و با استفاده از اون سبز روشنتر نورهای لباسش رو به حالت ضربه‌ای مشخص میکنم و با تکنیک خیس در خیس سعی میکنم به وسیله آب این دوتا رنگ رو با هم ترکیب کنم. همه این مراحل رو باید برای روباه و بقیه قسمت‌ها هم پیاده بکنم. برای روباه یه نارنجی تیره اول برای زمینه کار میذارم، بعد شروع میکنم نارنجی رو با زرد روشن‌تر میکنم و نورهای بدنش رو مشخص میکنم و برای اینکه محو بشه با استفاده از آب توی رنگ قبلی حل میکنم که این دوتا با هم دیگه محو میشن. برای اینکه این محو شدن بهتر صورت بگیره باید یه مقدار سرعت عمل داشته باشین و به محض اینکه رنگ رو گذاشتین رنگ بعدی رو اضافه کنین که وقتی که خیسه این دوتا با هم دیگه ترکیب بشن و اجازه ندین که خشک بشن. برای موهای شازده کوچولو هم از ترکیب زرد و قرمز که با هم نارنجی میشن استفاده میکنم. دقیقاً برای اون هم با تکنیک آبرنگی سعی میکنم تنوع زرد روشن و نارنجی روشن رو با هم دیگه ترکیب کنم و به حالت آبرنگی نور بافت موهاش رو مشخص میکنم. اینجا از سبز شماره 43 استفاده میکنم برای تیرگی‌های لباس خود شازده کوچولو. سعی میکنم با اون سبز قبلی مقداری ترکیبش کنم و در واقع سایه‌ها و تیرگی‌های لباسش رو مشخص میکنم.
اینجا شروع میکنم با یه رنگ تیره تر که رقیق ترش کردم دورگیری هامو با همون قلمو انجام میدم. شما اگه خواستین میتونین از قلموی 0 یا 2-0 استفاده کنین که ظرافت بیشتری داشته باشه، راحت تر بتونین دورگیری کنین. بعد از دورگیری باید با رنگ آبی اولترامارین، حالا هر برندی که دارین، من از وستا استفاده میکنم، زمینه کار رو یه آبی تیره 1-2 دست میزنین، بین هر دست رنگ میزنین، اجازه میدین خشک بشه و دست بعدی رو بعد بهش اضافه میکنین. بعد از اینکه یه لایه رنگ آبی برای زمینه زدین، نیازه که یه کوچولو بافتای روشن‌تری هم روش ایجاد بکنین که توی ادامه مرحله بهتون نشون میدم که بافت کهکشان آسمون رو چجوری میتونین اضافه کنین. اینجا لازمه یه کوچولو سفید بزنین به رنگ آبیتون، آبی که روی پالت دارین، و شروع میکنین به حالت رقیق و به حالت ضربه‌ای تنوع رنگ‌ها رو کنار هم میچینین. یه سری جاها به عنوان نور ستاره ها یه لکه های روشن‌تری میذارین، یه سری جاها هم تیره تر میکنین و به این وسیله بافت کهکشانی رو میتونین ایجاد بکنین. هر موقع دیدین که کارتون رد قلم روش میفته یا به اندازه کافی محو نمیشه، لازمه یه کوچولو بهش آب بزنین، یعنی قلمون رو داخل آب ببرین و با استفاده از آب رنگا رو داخل همدیگه حل کنین تا یه بافت در واقع آبرنگی ایجاد بشه. میتونین اینجا یه کوچولو قرمز هم به آبی اضافه کنین که بافت کهکشانی بگیره، یعنی بافت بنفش بگیره، ولی من دوست دارم فقط آبی باشه. و بک‌گراند خود کاراکترها رو هم میتونین یه مقداری روشن‌تر بکنین که سوژه ها بهتر پیدا و مشخص باشه. بعد از اینکه اجازه دادین خشک شد هم با رنگ زرد ستاره ها رو روش مشخص میکنین.
اینجا با رنگتون که رقیق ترش کردین یک لایه شفاف به عنوان شیشه دور گل براش کار میکنین و بعد به وسیله آب فیدش میکنین، محوش میکنین و وقتی خوش شد چند لکه سفید میتونین به عنوان نور شیشه‌ای روش قرار بدین که بافت شیشه رو بهتر نشون بده. اگه کلا به نقاشی روی سفال علاقه دارین و دوست دارین به صورت حرفه‌ای‌تر یاد بگیرین، میتونین تو دوره مقدماتی من شرکت کنین که یه مینی دوره کوتاهه که اصول اولیه نقاشی برای بچه‌هایی هستش که به صورت مبتدی برای اولین بار دارن نقاشی رو یاد میگیرن و توی اون دوره نقاشی اکریلیک و 0 تا 100 رو به صورت کلی یاد میگیرین. برای اینکه دوره‌های منو بتونین بهش دسترسی داشته باشین، میتونین از پیج اینستاگرامم با من در تماس باشین. توی مرحله آخر یه مقداری از رنگ زردتون رو به حالت خیلی غلیظ در واقع دورگیری میکنین اون قسمت حفره ها رو و برجستگی دور حفره ها رو به وسیله رنگ بیشتر میکنین. توی اینجا اگه رد قلم تو کارتون بیفته هیچ اشکالی نداره، ما از بافت رد قلم قراره برای اینجا استفاده کنیم در واقع. بنابراین برجستگی ها رو با استفاده از قلممو میذاریم، اجازه میدیم خشک بشه و بعد میتونیم وارنیش بزنیم به کارتون. وارنیش میتونه پایه آب باشه یا پایه روغن باشه. اگه نمیدونین چه وارنیشی یا چه رنگ اکریلیکی باید تهیه کنین، لینک 2 تا ویدیوهایی که باید تماشا کنین رو بالای صفحه براتون میذارم، توی دیسکریپشن هم هست. توی اون ویدیو بهتون توضیح دادم که چه برند وارنیشی یا اکریلیکی بهتره تهیه کنین. حتما اون ویدیو رو تماشا کنین که بتونین راحت‌تر موقع خرید انتخاب بکنین. بعد از اینکه وارنیش زدین، بعد از 1 روز کار شما آماده است. میتونین بهش دیوارکوب وصل کنین، پشتش رو آویز بزنین و استفاده کنین یا حتی برای فروش بذارین. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. اگه علاقه دارین آموزش‌های این شکلی به صورت دیوارکوب و نقاشی رو براتون بیشتر بذارم، حتما تو کامنت ها بهم بگین که آموزش‌های این سبکی رو بیشتر براتون بذارم. خوشحال میشم که با کامنت گذاشتن، لایک کردن و سابسکرایب کردن کانال من حمایت کنین از ویدیوها تا منم انگیزه بگیرم برای ادامه دادن. اگه علاقه دارین به این سبک آموزش‌ها، میتونین وارد کانال من بشین و آموزش‌های قبلی که در زمینه سرامیک و مجسمه و در واقع خمیر مجسمه هست، اونا رو هم پیشنهاد میکنم ببینین. اگه دوست داشتین میتونین به کانال من سر بزنین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.